قطعا هر هنرمندی یه جهانبینی داره که این جهانبینی باعث میشه که در دو تا موضع اگر مشخص کنیم قرار بگیره. بله، در هنر خیلی کسایی هستن که هنر رو برای هنر میبینن، یعنی اینکه میگن که طبق اون ایده‌ای که هنرمند پیشرو کار خودشو میکنه و اون مخاطبه که باید خودشو به اون برسونه. من اهل این نیستم، یعنی اینکه من معتقدم که شما اون مایه اصلی رو از زندگی میگیری. زندگی مجرد من بدون ارتباط با آدمای دیگه معنی نداره. یا شاید من به اون درجه هنری کلا نرسیدم که فکر کنم که من رسالتم اینه که کاری رو به وجود بیارم و بذارم برم، بعدم دیگه خودشون تقسیم میکنن، خودشون میدونن چیکار کنن. این ضمنی که من هنر برای هنر یا اصلا هنر رو درک میکنم، یعنی اینکه هنر یه جای والایی داره که در واقع آره باید آدما رو ارتقا بده. من معتقد نیستم هنر برای مردم از این نظر که شما بیای ببینید مردم چی میخوان. خب این میشه همون هنر تجاری که فکر کنید که مردم چی رو دوست دارند، حتی چی شما رو دوست داشتن که دوباره همون رو تکرار کنید. یعنی که شما اگر شهرت داشته باشی، ببینید یه مراجعه بکنید پرونده هنرمندان، آیا کار تجاری کرده شهرت داره یا اینکه نه به تداوم داشته کار کرده و بالاخره یک جمعیتی به این موسیقی جذب شدن. ممکن بود اولا پس میزدن. ما مشکلمون در ایران اینه که وقتی میگیم موسیقی یعنی یه چیز در همی که خب فرض کنید که در یک کشور پیشرفته وقتی میگیم موسیقی آدما کانالای رادیو تلویزیونی خودشون دارن. موسیقی وقتی پیچ رادیوشو باز کنه میخواد موسیقی گوش کنه، واقعا موسیقی گوش کنه. انگار که رفته توی یکی از دانشگاه‌ها اون پیچ رادیو رو باز کرده داره موسیقی یا هنر ناب موسیقی گوش میکنه. جامعه برای این که از اول تربیت شده توش، از کوچیکی بچه‌ها رو تربیت میکنن به شنیدن. تفکیک میشه براش. وقتی میخوای تفریح کنی چه موسیقی باید گوش کنی، وقتی میخوای به عالم هنر بری چه موسیقی گوش کنی. در ایران کافی، من همین امروز که اینجا میادم تو راه به مرحمت تاکسی یا ماشینی که میمدم رادیو باز بود، واقعا تاسف میخوردم. یعنی اصلا خیلی ادعای پوچی ما ادعای فرهنگ داشتن بکنیم وقتی که رادیومون اینه که داریم گوش میکنیم، اصلا هیچ ربطی به فرهنگ هنر نداره. یعنی تمام رادیو شده وسیله تبلیغات موسیقی تجاری و این مرتب داره پخش میشه. پس اینجا یه مرزی وجود داره که اونی که میگه هنر برای هنر، به نظرم اونم یه جوری درک نکرده که جایگاه شنونده خوب کجاست و میتونه چه تأثیر داشته باشه. تعهد شاید کلمه یه ذره خشکه در این مورد، ولی آره یه تعهدیه. یعنی اینکه این تعهد رو میدن، این تعهد رو تو از خودت بهشون میسپاری و اونا اجازه نمیدن که تو از اون تعهدت بیای پایین. این جالبه این رابطه. یعنی از تو انتظاری پیدا میکنی. یعنی تو وقتی که چیزی رو به شنونده میدی و شنونده توقعاتش از تو مشخص میشه، وقتی که دوباره باهاش میخوای ارتباط داشته باشی تو از توقعاتی که با تو دارن نمیتونی پایین بیای. من اگر با موسیقی میتونم به مردم یه بخشی از فرهنگ رو در واقع نشون بدم یا نمیتونم ارتقا بدم از نظر شنونده، من نمیتونم بعد از کار قبلیم الان یه کاری بکنم که متضاد کارم باشه، در صورتی که من دیگه طبیعتم هم شده این نوع موسیقی. یعنی اگه من الان سعیم بکنم نمیتونم یه موسیقی بسازم که به موفقیت کسی که اون هنرش در موسیقی مثلا مردمی مصرف میشه یا موسیقی مصرفی هست. اینو کاملا باید اصلا تفکیک بشه. یه جایی که اسمش وزارت فرهنگ و هنره، باید یه ادبیاتی در این مسئله به وجود. این ادبیات
در حتی نه فقط کشورهای پیشرفته، در تمام کشورهای دنیا تعریف شده است که موسیقی هنری که برای ارتقای فرهنگ و اصلا وقتی مثل این که ما در ادبیات میگیم عشق، خب آره از این آهنگای کوچه بازاری هم این کلمه رو زیاد استفاده میکنن، ولی جالب آدما اشتباه نمیکنن. عشقی که مثلا حافظ میگه، مولانا میگه، سعدی میگه، نیما میگه، شاملو میگه، با عشقی که در مثلا فلان آهنگی که کوچه بازاری گفته میشه، این معلومه تفاوتش در چیه. کاش که در آموزش های ما در جامعه ما یه روزی بشه که تفاوت هنر که داره هنر مثلا مصرفی هست که جای خودشو داره، باید هم باشه، ولی نباید با ابتذال باید فاصله داشته باشه. به نظر من آن چیزی که دیکته میشه، چون من احترام میذارم به کسانی که حتی موسیقیای روزمره کار میکنن، اینا کسایی هستن که خیلی خوش ذوقن، توشون هست و فن موسیقی رو بلدن، اونجوری نیست که مثلا فکر کنید که بی سوادن یا چی، ولی با یک کیفیتی برای موسیقی مردم کنن. چقدر خوب. یعنی مردم وقتی میخوام به یک موسیقی که حذفش براشون راحت باشه، کاش اقلا اون کیفیت موسیقایش حفظ بشه. ولی وای به حال جامعه‌ای که هنرها فقط بیان در اندازه خواست مردم باشن. اما اگر مردمی باشن که ارتقا پیدا کرده باشن، ارتقا چجوری؟ که از کودکی از مدرسه شروع میشه، که هست تو دنیا، تو کشورهایی که موسیقی مشکل کشورهای ما رو نداره. من نمیخوام برم بگم اروپا و آمریکا و کجا، در کشورهای همین همسایه خودمون هم موسیقی به عنوان یک پدیده انسانی، به یک دستاورد معنوی و هنری از ابتدا بهش احترام گذاشته میشه و بچه‌ها از سنین پایین شروع میکنن. وقتی که این به سن بالاتر میرسه، درک و شعور موسیقی خوب رو داره، پس اون وقت اون شنونده خوب و آگاه هنرمندش رو تازه ارتقا میده. ما متاسفانه گذاشتیم فقط صرف تحصیل، معرفت هنری توش فقیریم، برای اینکه هر چقدر بخوای به وجود بیاری با امکانات دست هنرمندان است. و واقعا تبریک میگم به هنرمندای واقعی ایران که با تمام تنگناهایی که هست، هم به خانواده ها که چقدر تو این سالها کار کردن که جنبه های مثبت بسیار بسیار زیادی هم وجود داره. من واقعا دست پدر و مادرایی رو میبوسم که این سالها بچه هاشون رو به دندون گرفتن، درک کردن که اینا باید ارتقا پیدا کنن، اینا باید با هنر واقعی رابطه داشته باشن و تو جامعه ما خوشبختانه وجود است. و این رو متکی میکنم به نیروی مردمی که خود به خود اون ارتقا یا اون سطح فرهنگیشون رو نگه داشتن و بچه هایی رو تربیت کردن که با تمامی که امکانات نبوده، شرایط نبوده، این بچه ها شما میبینید که امیدهای آینده ما هست. من نمیتونم دیکته کنم که یک آهنگساز همیشه آثاری که به وجود میاره چقدر باید فکر کنه به این مسئله که با مسائل جامعه خودش رو تطبیق بده یا مثلا الهام بگیره. برای اینکه خب به اندازه کافی دیدم در این مسئله تجربه، بعضیا کلا تعطیلن از این قضیه، یعنی اینکه تعارف هم نداریم، یعنی انقدر غرق در اون دنیای موسیقی. نمیخوام منفی کنم ولی اصلا نمیشه انتظار داشت. یعنی برگردی، من مثالهایی دارم خیلی بامزه است، یعنی که شاید مثلا فلان همبازی منم هم رشته من شده باشه، وقتی نگاه میکنم اینم که بابا بازی هم که میکردیم این تو وارد بازی نمیشد، یا مثلا یه جوری بود که دور و بر خودشو نمیدیده از بچگی. بعد که حالا که مثلا فرض کنیم اومدیم ما تو رشته هنری، این نیست که آدم تصمیم بگیره یا سعی کنه که مردم هم ببینه. نه با تو اصلا لیاقت اگه داشته باشی باید مردم ببینی، باید مسائل مردم
وقتی میخندن تو هم با از ته دل باشون بخند. وقتی گریه میکنن، وقتی که متأثرن، مگه میشه که صبح پاشی یه اتفاقی تو جامعت بیفته بگی نه من حالا باید برم این آکوردو بنویسم یا این سازو بزنم؟ متأثر میشی. به نظر من یک زندگی طبیعی در یک جامعه و یک هنرمند نبضش با اتفاقاتیه که میفته. البته ما سالهاست که در جامعه ممکنه اتفاقات منفی همیشه سایه کرده باشه. وظیفه هنرمندم این نیست که بیاد نوحه بخونه با اینا، یعنی که ببینه آخ مثلا فلان اتفاق افتاد بیا مردم به گریه‌زاری بندازه. ما کارمون مداحی نیست، ما کارمون آفرینشه، آفرینشی که درش زندگی وجود داشته باشه. اینه وقتی بگی بعضی روشون اونور میکنن، به نظرم درک نمیکنن. من اصلا در هیچ رشته هنری منم اینو درک نمیکنم که فقط فکر ذکرم باشه که اینجا الان گوشه فلانه، اینجا فروده، اینجا نمیدونم چیه و دیگه هیچ. اگر حسی هم ایجاد میکنم یه حس شخصی باشه که مثلا حالا متأثره میدونی که طیفش هم خیلی مشخص نیست. یه موقعی آدم میخواد واقعا خودش رو بزنه به در و دیوار، یه موقع هست که داره رو ابرا میره و یه جایی میرسه که تو تکلیفت روشن شده. اینو آگاهیای تو، زندگی تو، عادتهایی به تو میده که یا صبح با مسائل مردم بیدار میشی یا نمیشی. ببینید شما با یه آدمی روبرو بشید، هر اعتقادی که داره، وقتی که احساس میکنید اعتقادش واقعیه، در شما یک احترام ایجاد میشه. یه آدم میگه که خیلی ادعای اعتقاد میکنه ولی میفهمی که نداره، فقط ادعا میکنه، اون احترام ایجاد نمیشه. من گرایش حسیم این بوده که یواش یواش با مسائل مردم آشنا بشم و مسائل مردم رو مسائل خودم میدونم. مسائل مردم هم این نیست که به این مسئله تظاهر کنی، خیلی درونیه، خیلی درونی، که از چیزهای ساده آدم چقدر احساساتش درک میشه و چه چیزهایی برداشت میکنه. من خیلی برام این شیرینه که یه موقع احساس کنم که فضای ذهنیم تنگ شده، خیلی راحت پا میشم پیاده میرم تو شهر. ولی هر کسی که به من مراجعه کرده تو همین شهری که میرم بهم عشق داده، انرژی داده، وقتی برگشتن گفتم عجبا چی کار کردی که حالا اینقدر مردم قدردانتن؟ بعد میگم که واقعا من چی کار کردم؟ به نظرم میاد که خیلی بیش از اون اندازه لطف دارن. ولی یه جمله ای دارم از کلمات قصار خودمه که یکی که با لطفی وقتی که ما بعد از انقلاب سال 50 فکر کنم 8 بود که اون موقع هنوز کنسرت ممنوع نبود، هنوز انقلاب عمق پیدا نکرد که کنسرت ممنوع بشه. ما در میدان آزادی اون زیرش کنسرت داشتیم که بالا راه شده بود و ما اون وقتی که اومدیم بشینیم یه ذره از این یکی از شنونده خواهش کرد میشه کمی اونورتر بریم من میتونم دستم حرکت بدم، یعنی اغراق نمی کنم و شوق اصلا این چشما رو من فراموش نمیکنم. پشت وقتی ما این جمعیت رو دیدیم واقعا وحشت کردیم. بعد به لطفی گفتم که خب سال 58 من 28 سالم بوده، بهش گفتم که ما داریم زود مصرف میشیم و ما حالا خیلی کار داریم، اینا چی میخوان از ما؟ و خب موسیقی هایی که ساخته بودیم اینا رو اجرا کردیم و یک چیزی من یاد گرفتم از اون سالها، خیلی این تجربه بر ما شیرین و جذاب بود و این جمله است. گفتم که اگر یک قدم به طرف مردم برداری، مردم 1000 قدم به طرفت برمیدارن، یعنی 1000 برابر انرژی بهت میدن، 1000 برابر نیرو میدن. و من خیلی نمک نشناسم که اگر فکر کنم که من آدم خوشبختی نیستم. من آره تو ایران زندگی میکنم که در ذات برخورد با موسیقی ظاهرا حرامه، ولی من همه دنیا سفر کردم، خودم رو با تمام موسیقیدانهای دنیا مقایسه کردم، احساس کردم من خوشبخت‌ترین موسیقیدان دنیا هستم. این عشقی که با عشق میان مردم تو سالن کنسرت
نه اینکه فرهنگ‌های دیگه این نیست و اینا، ولی به خاطر این تضادی که مردم توی شرایطی که توی ایران داشتن، گوش کردن به موسیقی یعنی یک هم مبارزه سیاسی شد، گوش کردن به موسیقی ابراز عشق شد، گوش کردن به موسیقی و تماس با موسیقی حمایت از هنرمند شد و انقدر زیاد شد و انقدر به ما انرژی دادن که واقعا من فقط باید سپاسگزار باشم. و من از این که با مردم رابطه دارم و این احساس میکنم، ضمن که درک میکنم هنر یعنی چی و هنر باید همیشه خودش رو در قالب خود هنر ارتقا بده، ولی مردم رو چاشنی اون میکنم و مزدم اگر 100 بار دیگه هم زندگی کنم گرفتم از مردم. این لذتی است که اگر صرف شعار هنر برای هنر بده اینو درک نمیکنی.